ز بسم الله نام خداوندی که به بندگانش گفت جهاد کن تا همنشین ملائک بشی. امروز که من دارم این حرفو میزنم 3 تیر 1389 مصادف با 21 جولای 2010 هفته 56 مبارزات مردمی سبز. من رهبر یکی از این حزب‌ها، پسر سبز، دارم حرف میزنم. من امروز فراریم، دور از خانواده‌ام، حکم تیرم صادر شده. چرا؟ چون که حکم قتل منو داشتن، خواستن منو بکشن و من از دست ماموراشون فرار کردم. این شد نتیجه من. ای اونایی که دارین صدای منو میشنوین، این یه پیامه. اونایی که هم رزم من بودن، اونایی که تا تهش با من جنگیدن، بدونین که تهی وجود نداره، بدونین که تهی وجود نداره. آخرش اینجا نیست، آخرش آزادیه. کدوم آزادی؟ همون آزادی که با تیر و گلوله میان استقبال ما، همون گلوله هایی که سینه ها و سر هزاران آدمی که فقط آزادی میخوان و داره میشکافه. اینه حق ما؟ این ماییم؟ کجاست اون ایران کوروش؟ کجاست اون هخامنش؟ کجاست اون تمدن؟ مگه به ما نگفتن ما یک ایرانی هستیم؟ مگه نگفتن ما یک آزادیم؟ مگه 30 سال پیش که جوونای ما رفتن انقلاب کردن مگه واسه آزادی نبود؟ پس کجاست اون جوونا؟ مگه ما جوون نیستیم؟ پس چرا ما رو میکشن؟ پس چرا ما رو به دار آویزون میکنن؟ چرا مصطفی کیارستمی که به وسیله باتون کشته شد باید توی پرونده پزشکیش زده بشه که به علت سکته مغزی کشته شده؟ یک پسر 22 ساله؟ این حق ماست؟ کجاست سرزمین ما؟ چرا منی که رهبر یک حزب آزادی خواه بودم الان باید فراری باشم؟ چرا باید حکم تیر من صادر بشه؟ چرا باید هزاران مأمور و هزاران بازداشتگاه و هزاران شکنجه منتظر من باشه که بخواد منو به دار آویزون بکنه؟ چرا؟ کجاست غیرت ها؟ کجاست شرافت ها؟ کجاست انسان دوستی ها؟ این ایرانه؟ اون ایرانیه که واسه ما دم میزدن مگه نگفتن که ما پول نفت و گازو به شما میدیم؟ پس کو؟ پس چرا ما داریم در ذلت و خواری زندگی میکنیم؟ چرا ناموس ما رو دارن میدزدن و ما هیچی نمیتونیم بگیم؟ پس تا کی سکوت؟ پس تا کی ریا و تظاهر؟ تا کی میخوایم وایستیم و تو سری بخوریم؟ تا کی؟ ایرانی که نام جمهوری اسلامی رو به خودش گذاشته و داره میگه که ما تحت سیطره قرآن و پیغمبر قدم برمیداریم، پس کجا رفته اون ایران؟ ایرانی که فقط جووناشو میکشه؟ ایرانی که فقط قتل عام میکنه؟ من امروز دارم از اینجا اعلام میکنم، هم رزمان من دارم از اینجا اعلام میکنم در محلی سرپوشیده و دور از شهرم، چون که نمیتونم بیام، چون که حکم تیر من صادر شده، چون که ثانیه به ثانیه دارن تو خونه خانواده من تک تک ناموس و نوامیس من میریزن و اونها رو اذیت میکنن برای پیدا کردن منی که فقط آزادی میخواستم، فقط آزادی. امروز که دارم این حرفا رو میزنم، این اشکایی که تو چشای من جمع شده از درد دوری از خانواده‌ام نیست، از درد دوری نیست که همرزمای من زیر خاک خوابیدن، از درد دوری نیست که مصطفی کیارستمی رفت، از درد این نیست که مجتبی استادزاده مرد، از درد این نیست که هزار کس دیگه زیر شکنجه جون دادن. درد من از اینه که ما داریم با دروغ زندگی میکنیم. پس بلند شین، سبز باشید، سبز زندگی کنید. شاید این آخرین پیام من باشه، چون که امکان داره همین لحظه توی این جایی که من هستم بریزن و جنازه منم حتی تحویل خانواده من ندن. ولی شما بدونین، شما آگاه باشین که صدای من همیشه هست. من پسر سبز، رهبر یکی از احزاب حزب جنبش سبز آزادی خواه ایران هستم. ایرانی که سمبل آن فرهور بود و آزادی خواهی. ایرانی که جووناش توی اون حق تصمیم گیری داشتن، نه اینکه حق سرکوب.
ایرانی که دولت مرداش مرد بودن، با دست می جنگیدن، پهلوون داشت، نه کسی که الان با تیر ضرب و گلوله ناموس ما رو داره لت و پار میکنه. پس بلند شین حقمون رو بگیریم از این دولت. از کجا تعریف کنم؟ از بازداشتگاه 209 اوین، از تیمارستانی که فقط اسمش تیمارستانه و خونه شکنجهگری کهریزک، از وزارت اطلاعات خونه مادری خودم. من یک جنوبی ام با غیرت و شرافت جنوبی. من غیرت دارم، من شرافت دارم مثل تمام ایرانی های واقعی. اگر من با دسیسه‌ای که خودم چیده بودم فرار الان حتی سنگ قبر منم وجود نداشت، چه برسه به صدای من. کجاست اون 1000 تا مشت محکمی که دهن بیگانه رو خرد میکرد؟ طی مکالمه‌ای که با رهبر کبیر حزب سبز مهندس میر حسین موسوی داشتم ایشون به من گفتن که بنده دیگه هیچ توانی ندارم برای حرکت کردن. چرا؟ چون سرکوب کردن تمام یاران منو. ولی از اینجا من دارم به شما میگم آقای موسوی، من هستم و تا ابد، تا آخرین قطره خونم دارم میجنگم. خانواده منو تهدید کردن، دوستان منو تهدید کردن، دوستان منو زیر شکنجه نگه داشتن که منو لو بدن. چرا؟ 56 هفته است ضرب باتون رو تحمل کردم، شکنجه رو تحمل کردم، زیر مشت و لگد تحمل کردم، ولی صدامو قطع نکردم. هستم تا آخرین نفس، تا آخرین ذره هستم، فقط برای آزادی. امروز من پسر سبز، رهبر یکی از احزاب حزب جمهوری آزادی خواه سبز، امیر میرشکار، اعلام میکنم حتی اگر حکم تیر من اجرا بشه، من حتی بمیرم، خون من سبزه، خون من آزادی میخواد. پس فردا لاله های وطنم قرمز نیست، سبز است. به امید فردای ایرانی سبز، پسر سبز.